دگر ز ساده دلی های یار نتوان گفت، نشسته بر سر بالین من ز درمان گفت. زبان اگرچه دلیر است و مدعا شیرین، سخن ز عشق چه گویم جز این که نتوان گفت. خوشا کسی که فرو رفت در ضمیر وجود، سخن مثال گهر برکشید و آسان گفت. خراب لذت آنم که چون شناخت مرا، عتابی زیر لبی کرد و خانه ویران گفت. غمین مشو که جهان راز خود برون ندهد، که آن چه گل نتوانیست مرغ نالان گفت. پیام شوق که من به حجاب می گویم، بلاله قطره شبنم رسید و پنهان گفت. اگر سخن همه شوریده گفته ام چه عجب، که هر که گفت ز گیسوی او پریشان گفت.